خوراک گوشت لپه و یا دالگوش یک غذای هندی فوق‌العاده خوشمزه و کاملا متفاوت. مواد لازم: گوشت گاو و یا گوسفندی 500 گرم، لپه 250 گرم، پیاز خلالی شده 2 عدد، سیر رنده شده 1 قاشق غذاخوری، زنجبیل رنده شده 1 قاشق چایخوری، فلفل سبز خرد شده 3 عدد، نعنای تازه و یا خشک 1 قاشق غذاخوری، پودر فلفل قرمز 1/2 قاشق چایخوری، پودر زردچوبه 1 قاشق چایخوری، پودر زیره 1 قاشق چایخوری، پودر گیشنیز 1 قاشق چایخوری، برگ بوس 3 عدد، نمک به میزان لازم. مقدار تند بودن این غذا رو میتونید طبق ذائقتون کمتر یا زیادتر کنید با کنترل کردن مقدار فلفل قرمز و فلفل سبز خرد شده. زیر حرارت ملایم رو به بالا داخل زودپز روغن رو داغ کنید، برگ بوها رو اضافه کنید و برای چند ثانیه تفت بدید. سپس پیازها رو اضافه کنید و کاملا سرخ کنید تا رنگ پیازها طلایی بشه. سپس گوشت ها رو اضافه کرده و کاملا تفت بدید تا رنگ گوشت ها کاملا تغییر کنه و کاملا آبشون کشیده بشه. سپس سیر و زنجبیل رنده شده رو اضافه کنید و برای چند ثانیه تفت بدید. سپس تمام ادویه‌جات رو اضافه کنید، شامل زردچوبه، پودر زیره، پودر گیشنیز و فلفل قرمز. همچنین نصف لیوان آب اضافه کنید و تمام ادویه‌جات رو با مواد مخلوط کرده و چند ثانیه تفت بدید. سپس لپه از قبل شسته شده رو به زودپز اضافه کنید و کاملا مخلوط کنید. سپس 700 میلی لیتر آب به زودپز اضافه کنید، مواد رو هم بزنید، در زودپز رو بذارید زیر حرارت بالا. اجازه بدید که اول زودپز یه سوت بزنه و بعد از اون حرارت رو پایین بیارید و اجازه بدید حدود 10 الی 15 دقیقه گوشت و لپه کاملا پخته بشه. بعد از این مدت بخار زودپز رو کاملا خارج کنید و در زودپز رو باز بکنید. نمک رو به میزان لازم اضافه بکنید، همچنین فلفل سبز خرد شده و نعنای خشک و یا تازه رو اضافه بکنید و مخلوط کنید. سپس با استفاده از یک گوشتکوب مواد رو برای مقدار کمی له کنید. سپس غذا آماده سرو هستش. این غذا رو میتونید به همراه برنج و یا نان تازه سرو بکنید. بسیار بسیار خوشمزه و خوشخوراک هستش.